الو سلام خوی آقندی سلامتین آقندی قاسم و حسین پور دوش و من خدمت سر پلیچه سمن نقره‌ای گفت میخوام تومه تخریب کنم من آقندی بیل میکنم چی نیستی والا حقیقتش خواستم بگم و مالم اون روز تشریف بیاریم خودمون بیان خراب شد دانسه نخراب کنه آقا دروی کنه یه تو فراتایه الو الو گوشنه بگو گوشنه بگو آقا دروی کنه یه تو فراتایه اگر تو اومه شکایت کنه با گوشنه بگو آقندی فکر ناشته بود چیه هی گفت نه آقا دروی کنه یه تو فراتایه اوسه شکایت کنه با گوشنه تاگیسی ها تو فراتایه پس تو فراتایه تو چی نفراتی؟ مزنزم پیا الان آیده تو نتاویدی پیا چیه؟ تو زنزم پیا نیستی؟ دوست داشت مزنزم پیا نیستی؟ زنزم پیا نیستی؟ زنزم چی؟ ریلودر باید تو منو زنزم ساعت پیسی ساعت کملا من دونه نتاوکنم دونه فراتم همو چه فراتمش الان یایی زنزم آمشم گم باید دوست و بیلودر بزوری بیاد تو نفرم همونه سرساجیش مکو زنزم بیاد تو نتاوید بجاره تو چی نتاوید بجاره؟ تو خشه خب تو اول برادر میخوام تو نتاوید دیدیم ما خوام تو نتاوید دیدیم و جاره طرف یارم ما خوام تو نتاوید دیدیم و طرف یارم بیا ایران که ببین میشم پیای مانم چه تو نتاوید دیدم ما برای تو شب الا اگر پیا اومه ای رو میدونم به پیا به تو میدونم به پیا به تو دومی توز نه برم براتنا نه برم خطا براتنا ها تو آقا ریلودر بیای تو مردم خراب کنی چه تو خمی تو کنش خطا تو کنش منه این مسئله چی سیسید مسئله هاچه بو مسئله سنه پا من بو زمان نشونه پیل مسئله نبرم پیل مسئله پیل زمینه پیل مسئله پیل زمینه پیل مسئله زمینه برو همون هایی ما که زنگ یعنی چی زنگ زمینه پیا الهیاتونه تایید بیجاره دار شما پیا کن وقت تمون چه بیت ساره وقت تمون چه وقت تمون چه الان پیایتونه تایید بیجاره دیگه بگو چه الو سلام خدای نوروزی آی نوروزی همون چرت پرت تحویل من ساختمون به جناب عالی نیرم ساختمون که من زحمت چشیدم بله چی پروتش من شکایت کردم هم تحویل دادگاه دادم برای من دادگاه جواب ساختمون خود سند دارم سیم نابی سند دارم اومیدم ایهونه چکوی کنام کنه اومیدم ایهونه چکوی کنام کنه منتظر تون بیو منتظر تون همه چکو نشدم من کم تو بیا نه بیو من منتظر یا خوب جمیای پیاز زنی چیزی دوست داشتم یعنی چی تو چه شتایی تو چه خیلی لودر میریزش برام چه تو مردم بيتا بيا إيرو تكوي كنوم كم شو سيدم شديا إيدم شديا دتات إكشام تو أكون إيدم شديا دتات عار كشتم وسي هنا ترش كني أجا دتات كشتم وسي هنا ترش ما فيش خود زاب كتاب همه چیزی ایدم ایران الان میگم چشم باید بری تو فراته هر جای دنیا آنچه بری تو فراته باید بری یه دیوونه نیتر معامله کنم یه دیوونه نیتر باطل چی کنم یه دیوونه اسم بعد امضاشون وندان قاضی بعد چه کبرا و سارا و نونومیه بری امضا کنه نه همه گفتن همین اوکویه نه شبتایی بچن اینه شبتا بچن تو مردم تحویل بده تا اومه این تکو کرده آمد کم شیدن
ترسی تکوت میکنش معلوم چی؟ ترسی تکوت میکنش حالی بیا خود توشه تایل بیزره بیا توشه خواهی اصلا نگیرته تسی خطی گوی میخوان لوده بیارم میخوام تکوت نام که بیا میخوام اومد زیده تکوت چی مکبتو میینم نه سلام آقای قندی با تشریف بیا هیچ مشکلی نیاریم ما چه مشکلی چه دارم یه ساختمون فراتایه یه سلت خاله در من زرش با سلت خاله در من زرش او پیار شکایت کنه همون او پیار شکایت کنه چیکار میکنه نه شکایت میکنه چی لوده اول ها فاطمه نمیگیره فاطمه بتصل شکایت خطا قامون لوده کنه یه نه یا من الان ایران میشینم ماشین میرم یه لوده بیارم ایران ماشین ها زبطه بچه ده برو بابا علي خين سجي تمام من نايم برو برو بابا بشین تو بشین بشین ها بشین همون بشین بشین چه بشین ما یا ایتون ایران تو والا نت یا واقعا نکشم نت ایران هلا بینی هلا هنشان بینی هنشان باید صبح بیا برو با بیا برو بابا بیا برو بابا آقا پیغات بیا تو چه تایل بیزم تو زورتی های؟ بیا برو بابا بیا برو بابا یعنی چی نیره؟ سی نیره؟ سیچ بیا خلا تو چه تایل بیزم تیخ بکن؟ بیا توی چه تایل بیزم؟ تو نه سیچه برمه بیا سیچه خش سیچه تو نه برمه بیا یعنی چی نفشه؟ نه؟ بدم تزکای تو بی؟ نه ما کاری تو تو نام مبی این مبی چی چنن اگر ای پیانو نکشتم بش حتی ایسی رو کش کشترم ایلیچه کشترم ایلیچه زنیجه دو کشه زورتی هایی؟ که آقا توشه که ایل بیزاره؟ پیا بیا استاپیاد پیا بیا یعنی پیانو نکشتم هیچ قلت يعني كده قلت يعني كده خیلی همی گونه خرده من جون خیلی هم خیلی همی گونه خرده ولی زد دست مقصه در نرد خیلی هم قلت جاده یک ساعت کار نه مثلا هیچ کاری هم کنی دای بینی کاری ایلای بینی بدای وسط خود همی آقای نوروزی بیارم بد بیا کاری هم کنی همون رو همی هیچ کاری همون رو سرسان بکیزم چی خزادن که خود خیلی این حیات که خزارت من چندی سرزنده ای من تو همه چی پای مرده من تو همه چی نابوی بود من تو همه چی خشیا آوشو میزنه واسه چه ربط یه تو دار ربطش به تسنه بینای همین سبزیه دیگه رو جفت کنه بینای همین بینای اینو سیرو بینای شو دیگه رو جفت کنه بینای اینو تنه جری کنه آخرش لا بفرما سلام علیکم. سلام خوبی؟
سلام. حالا خوبه؟ بفهم آده آقای سیپور ما این نوروزی هم پای ساختمون خود زنگ زیگان تخریب کنه خب ساختمون ایسته به پای چه کارش انجام دهی تو؟ تو ساختمون چی سید؟ ما ساختمون عادی سیرمه. یعنی الان زنجیره لوده بیاین تخریب کنی چه کارش انجام دهی؟ پشت گوشه انخ زنجی زنی حرفی زنی حدیثی زنی شما اذیتی که اونها یا میزنه یعنی به ساختمون پیل دامه زاشی کاری کنی. یعنی با این سرسا اومدی بگویی خب نه سرسا نیست من هزینه چه پیل دامه زای ساختمون. یعنی چه سیسی کاری کنی؟ ساختمون سیسی نگفتیم باید بیان امضا کنم که مالی ساختمون سیسی نگفتیم ساختمون ایسته هزینه چه پیل دامه زای ساختمون. آقای عزیز پیلته و هر چده برای پیلته بسوی سر یعنی چی حرفی چیزی منطقی حرف بزن پیلته ده چی؟ ما به ساختمون مش شکایت کردم نه بگی خواب بجارم کلاوردوری کلاوردوری چی؟ هم شکایت نکردم هم شکایت تو علی کلاوردوری کردم شکایت زنخم هم کردم یعنی چی؟ یعنی همه چی اشتو نه با من هزینه چه پیل دامه ساختمون پیل زی حساب چی؟ بلاش بستون یعنی پیل هر چده فهم صاحب ساختمون تیر ساختمون نه با صاحب ساختمون خما مقالومت ساختمون باش بیرون ساختمون به خانه میسه آقای امضا که با مالیش ساختمونو یعنی چی با این زینه ساختمون داوی ما پما این خانم میره ناشی بیا بگو یعنی چی خلومه شدا نه تو بیشو بفروشیش خلومه شدا استنه بیا شدا برسر خب بیا برسر بیا برسر باید برسر نمو یعنی چای سیپور بخه نونو خیلی چی کنی ایره دادگاه ما وسیله این زرقاله هم نه یعنی چی ایره دادگاه همی چوتیگو همی چوتیگو می بیشتر همین دست هم آقای سیپور ایره دادگاه با دادگاه با دادگاه صحبت پیت زی حساب چی یعنی چی پیت زی حساب چی این ساختمون ایسه این اصلا دیونه من نامه امضا کردم که روانی رفتم دادگاه حکم میشه میسم که روانی دیونه نیست ساختمون پیل دامه زای ساختمون آقای عزیز بفرمایید یعنی چه برامده یعنی چه برامده همه چی شناخت مو همین ساختمون ساختمون ما چه کسی نیست یعنی چی ما ساختمون کسی یعنی چی ساختمون من نیمش خب چه کاره ای دولت یعنی چی نیری یعنی چی قانون پیله هستم نه به پیل دامه خانم پیل دامه خانم این خانم مالیش ساختمونه قانون دا آقای عزیز این ساختمون مال من شکایت کشی کردمه ایره تا جهان شکایت مشخص و اگر چه قانون و میش کنال از خدمت مخم وقت نانو برای دنبالی کارا ایسه پوش بسن وقت نوری یه ساختمون اینه بحثی نیست اونی سیچه یعنی چه قانون بلا سرماش میسرمه هم اوره سرمنه یعنی چی چه خفو این جریانه آقای نوروزی این جریانه بگه با ما اگه بکشیم هم ساختمون به ایشنا بدهیم یعنی چه سیسه نیریش پیل دامو پیل هر چه دی بره بس پیل دامو یا دادگاه آقا بره دادگاه شکایت که بگه پیل دامو جان خب پس چطوری قانون داشت پیل دامو داشت آقا دادگاه من شکایت کردم بگه خب شکایت کردم من شکایت جناب عالی نکردم هم شکایت علی نکردم علی الان زندانه اجه خبره بغل علی وای سوپر قانونمت ایشا بابرن بغل علی نه بابرن بغل علی ما سیچه برم بغل علی من ساختمون نخری پس از ساختمون باید بینم خود یا هم کلاوردار دی خب آقای از کلاوردار نمیگه آقا دور میگه آقا خیلی هم کارش خوبه علی آقا چی خواب زندان چی خواب زندان ایشان علی یافته زندان علی نه مجرفتان بردم علی یافته زندان آقایش ساختمون پروتکتور یا هم کلاوردار شیاد پیلت برای پیلت بسون یعنی چی؟ برای پیلت بسون آقای ساختمون چه خواهر برای پیلت ساختمون چه خواهر یه برادر خیلی زورت یاد خیلی زورت یاد برای پیلت بسون تخفو خفا بی یه برادر ساختمون چه خواهر بیا برسن خب آقای سیپور من میدارم رم پیل دامو زای ساختمون میخوام آقای عزیز ساختمون میخوام 30 میلیون یعنی چه تو خود داره پیل میری جای چی نه زورت چی یعنی چه پیل دامو چی دیگه نگفتی آقا صاحب این ساختمون آقا بیا امضا کنیم خب صاحب ساختمون من امضا چی این زینه بیوم امضا چی قانون همه چی هم داشت یه آقای نوروزی ما ساختمون
یعنی چی؟ ساختمون خشه شکایت کنی برای شکایت سلام حالا خوبه سلامتی خدمتی آقانش دوستی سلام در خدمت چیم آقانا حالا خوبه سلام با خدا نونم این ساختمون نونم جهانی ما رو که نونم بیشنافتی یا نمیده انسایلی ما همون چی بگه به دیونه ای اقدستن دیونه اسمته خفو آقای گرم نونم چه مثلا چه مشکلی ولی این ساختمون ایسته این ساختمون ایسته الان ما تخلیهش کنین تخلیهش نیکه بی چند دامه ساختمون ایسه مو میگه خب این ساختمون به اشتباه من سنت چه زنده نام الان ها یه مشکلی پیدا کردیم یه انسان کلاهبردار دیوسی اومد زندگی ما دخالت کرده چی اومد زمین نابود چه بدبخت چی دیگه خب ملیسا میزن گول زیزن نه دیونه اسمته هیچ تمام گول نزد همون اساسم اومد ساختمون من فروتنی الان هم به آقای گم تا 1000 سال دنبوم ساختمون تا زمانی که قانون تا زمانی که قانون آقا زوری جریش بجرش قانونی جریش بجرش حتی ما ساختمون بته بره نیست یعنی چه ساختمونه؟ یا برسه ساختمون بزن دیونه سری یعنی چی؟ دیونه هرچی بزن ساختمون به نام این اصلا یه قابل این نیستی که بخوایی معامله انجام بشه شما زنش بنای نفردیه؟ بخری نمیشه بخری نمیشه آقای عزیز من الان شکایت کردم وکیلم گرفتمه یه نامه امضا کردمه که آقا این خانم بگه خب اواجه روزبر قبلی همش امضا کرده چی خانم 3-4 ماه دیونه 4 ماه دیونه میخوام بگه خب این معامله باطل کرد این معامله هم باطلی بود جنابالی هم تا پیت نابود نکرده نه بگه خب برای پیت بسید ما پیر نیخوام ساختمون بخوام خودت معلومه خودت این انسان که درداریه خودت هم معلومه شریکی آقایونی خودت هم مشخص شریکی آقایونی کسی که پیری ساختمون نیستوی پیره‌برداری پیله ناکی پیله تا دوشی گفتی پیله نام تا دوشی گفتی پیله نام میخواد پیله دونه تو ولی هر کاری راحت بکنی تحقیق کنه بسونه راحت بابا خواهد چیکار چه بگم به نام اینه خوش میشه بگم خواه بازمون نم باش خوش مشخص بیانه بود تا دادگاه بخواه بی آغازی بخواه تشخیص بید که کلاهبرداری چه یا خانم جنابالی و هر نوی ساختمون است قانون‌گذار چه دلیلش باور بالاتر از 3 سال مونده چه خود بهتر دونی خود چه خبری من شکایت نکردم به هیچ وجه اون نتاخت خب بذار بازمون نم تو تایید کش یه وقتی موقعی ببین اونم الا به حال یه تواش صحبت انسان کرد میخواد اون صحبت پیدن که فامیلان روزیه بفرما این آقا سال تا بچه داره الان درست یه خوب بچه هاش کوچیکه بزرگش دیگه تقریبا همسنی محمد با اون چی داره چیکی درست بله همسنی هم بله یه کوچیکش هم خب فکر کنم الان نزدیک یه سال شده درسته بله تولیدامی آقا شرایطش اصلا از لحاظ مادی به این بچه چی خیلی بده این نه که بخواه خرج خانواده خشم بده چه برسه که الان بخواد دوباره به جای دیگه دنبال مکان بود 1000 دردسر دیگه دایی سیکان بخواه آقان از یا باید سلچده نه اون این ساختمون اخریان این ساختمون اخریان به زینه اخریمش قولومه انداز الان یا آقا خیلی اصلا ساختمون نخریه به پیل گزینه کرده می آقا نشناسم یا درست میشه محترمیه الان ای آقا
زامنی کوچی آقا نتیکنیم به تا چند رب ای آقا اصلا این آقا به عنوان یه برادر زمانت ما دیگم اجازه به شکایت کردیم سی جریان شکایت کردیم خب هم شکایت چی اجازه نکنم خب پیل دام از آیزا پیل دام از ساختمون پیل دام حرف تام درست آقا سیدن چه در هونه اون حرف گفت جنابالی هم درست بابا گفت داره که در گفت اینو برام حرف جنابالی هم درست فعلا این زحمت این داخل زیر حرف جنابالی هم درست آقا پول بخیره که ما نیرو مال شما نیست یا فلان این آقا این قضایی داره مراحل قضایی داره برای انجام شده دادگاه فعلا این قانون هم گرما و بعضی بسه شوی اوضاع نخوب میتونه فعلا برای حالا شما به عنوان همون چیزی مستاجرتون دو ما بیا آقا وقت تا کار دادگاهش انجام به داخل خونه ای آقا اصلا قبول نه نمیکنه آقا نمیشناسم چند سال حالا ای آقا زامنی بزرگانه شما با چی ندارید چند وقت ساختمون فروختی آقا خودی که آقا رو ماری میونه یه بفهمه من فقط خواهم لذی کاری ای بوی لحظه شما دخالت نکنین یه لحظه آقای نوروزی عرفتونم بزنید کار ما تا جریان بده بازی ساختمون دادگاه به من اشکنی این ساختمان کردیم شکایت کردیم بگه خب شکایت کردیم تا مشخص نبود ساختمون چی آقا نیست بده نونا نیست ساختمون پیل دام از خریم شه آقای عزیز ما شکایت کردیم این ساختمون شکایت داشت میگه خود تا مشخص نبود این ساختمون چه وای منطقه مشخصه تا اکثر فعلا یکی بحث تو فقط درجی پیش میاد سر من بیام اجارهش کنم صبح همون این آقا مالی چش میشه تو اجاره چه ما مالش شو مالی چیه تینه آره که میگم مالی چی شو چطوری وقتی قانون دارو مالی چی شو من قانون داری قانون تو گوست از دادگاه سپردم من شکایت کردم به چی گفتم هزینه کردم هر موقع من هزینه چردی نخریدم هزینه چردی زمین مردم خرید و یه انسان کلاهبرداری هم خریده چی که کلاهبرداری دیگه به ساختمون نمیخوام برای دادگاه آقا برای شکایت کنه که تام تخلیه برای شکایت کنه که تام تخلیه من نیتم به هیچ وقت نیتم هیچ کاری یه خیلی جرش کنی یه خیلی بادش کنی یه خیلی هر چی کنی هم در خدمت به نظرت آقا تسی به نظرت چیکار کنیم که آقا ما پیل هزینه کردیم میریسی که ساختمون یعنی چه ساختمون میرم اصلا میخوام آقا ساختمون ما خود کنم برم یعنی چه آقا هر چی ما هیچی نگیم میشم مثلا آقای عزیز آقای عزیز یه خود یعنی بیا برو ساختمون دست خلف کنم یعنی چی یعنی ساختمون خلف کنم برم ایده نواز نه با یعنی ایده نواز آقای عزیز ایده نواز بیا برو ایده نواز یعنی چی با ساعت بود ساعت یعنی چی بیا برو ایده نواز بازش بیا نکنم برو ایده نواز ساختمون خریم بازش نکنم بیا ایده نواز که تخریب میشه نوردم شد بازش نکنم ایده نواز ساختمون خریم ایده نواز ساختمون خریم ساختمون خریم متنه ساختمون خریم یعنی چی دیدش چی دیدش یعنی چی آیه نوروزی بیزمت چی دیدی دست یعنی چی دیدم من دست شما چی دیدش به سوی دواز آقا عزیز چی دیدش آسا پیش میده نه پیش میده میدم شد بشم یه لحظه بشم میدم شد تو آه یعنی چی ساختمون مال بنه ساختمون مال بنه سی داشت بازی کنه ولش مفتی من از وای ساختمون ما خریمه یعنی چی آقا یعنی همین نه مشکل تو سیف با بحث دعوا حلی بود الان خدا خدا نچرده جنابالی گفتم بخیر هدی زوری کنی بگه خواه یعنی با ساختمون خریمه صد تا تم حریف بنی ساختمون خریمه همون حرف مفت ساختمون خریه برای دادگاه بگی ساختمون خریه برای شکایت من تعویل نیرم من تعویل نیرم زندگی مونه همون چی بگید نابود شدیه بهش که اصلا ارزش نآورده ارزش نآورده ما بیام همین چند ساختمون رو نه اصلا رفتی تعویلی آقا بهم برم نه ارزش نآورده های نوروزی جنابالی
هیچ کاری با عصبانیت درست نبوده. درسته تو این بخیر آقا سرگرم از- بسش داخلیه کن. خب وقتی به ساختمون خریمی آقا قبولدار نیبو تو خود وزنی ببو خیلی چیکی نی بابا همه چی با قانون هدیم، همه چی. خب درست یه آقا اگه دست موقع وقتی خوام تا پرونده من قضایی همون که قاضی حل ای آقا اصلا قبولدار نیبو یه اصلا اگه به صابیل چون یک آقا به صابیل چون یه خبراسی دست ما آقا تو با یه انسان که دعورداری معامله کردی من شکایت کردم یعنی چه تا این جریان داره مشخص نه اون ساختمون چی نارم تحویل بده آن نوروزی باید نبیدش بری آن نوروزی یه دو ما وقت تشبیه اصلا وکیل نوری؟ وکیل دارم همه چی هست آیا باید من تماس با وکیل تو یه وکیل همه چی نمگه وکیل و ما که به هیچ وقت ساختمون تحویل میده ما خام ساختمون هرگرده چطوری هرگردنه ساختمون هم خرینمه ساختمون چی خبید؟ خرینم شما همون که قیلومه داشت خرینمه اون که قانون مدار صلاحیت معامله نداشت دیونه الان ما یه دو ما ازانه دیگه آقا یه اصلا قبولدار نیبو نه آقا بعد به امضا این اگه که امضا چیه تا 2 ماه در فرصتش آقا من اصلا قبول نیست که مزار نشینی هم با یه اخلاقیش آقا داره اصلا قبول هم نیکنم به آقا مالش بردنه تحویل جنان وستره بعد در چشم یا تا تحویل دادمش زحمت چشی که یا تا لیسانس تحویل دادم اینا ساختمون که ما از صفر یا تا تا صفر تحویل من زحمت همون پیلی که من داشتم همه زحمت اومدی درست صرف شما درست صلاح او آقای کی کار کرده قاسم آقای کی کار کرده چه پولا کرده الان مشخصه مثلا آقای عزیز پرینت دوری شماره حساب دوری چه هر چی دوری بود دادگاه با دادگاه صحبت کن من نه ساختمون تحویل جناب عالی دم نه به هیچ وجه همون چی میگه کوتاه لازم جمع جمع کردیم لازم به با قانون یه اخلاقش آقا ما بیام با آقا بسازم آقا جنابالی شکایت کردی تو ولی به شکایت چردنه هم شکایت کردی بله. قانون گفته چه سنه قانون گفتی ساختمون مالتنه حکمش قانونی سنه حکمش هم دارم حکمش هم دارم کارتی دانی آقا رفیقشید شیعت زندانه با 20 تا جرم مختلف از که نورداری تا اخلاقی تا همون که آدم ربایی با 20 تا جرم مختلف رفیق زندانه یک کنی معلوم خوش نرسیم ایگم این رفیقی شیگو این رفیق چه رفیق خیلی آقا اصلا من هرچی رفیقی ندارم همون که با ساختمون خون هشت زحمت شما بی ساختمون رفیقم آقا یه آقا که تیگوی ساختمون اصلا کار نمیره یه آقا اصلا کار نمیره آقا که تیگوی اون که دردار و دز و یا آقا اصلا کار نمیره آقا من عملو چیم تازه این زمینی که زنی ساختمون هم پیشنهاد هم چردنی چه بسونو هم یه کار منه آقا خرید فروش کار منه این زمین هم پیشنهاد چردنه و این زمین باید بسونو سر من همچین چی نکنم آقا این سنه چیز نابالی بود دوری ما سند دارم سند دارم سند هم که داشته بوی من چت منیم خب یعنی چه آقا همین چیش رو. همین چیش رو. همراهمه سند همراهمه آقا الان سند همراهمه نه سلام من دارم به تیگم سند به نامش هم که بود من چت من نیم اصلا من آقا قانون سیدو پیش رفته اصلا نیگو هرچی چی تیزنی حالا آقا در پناه خودمونیه بابا رفیقه یا قاسم اون چت منیه ولی حرف قانون سرش نی بوزن نابالی هم من شکایت کردیم تا قانون یا من مشخص شکایت کردی اصلا بست درسته آقا ما دونم ولی قانون نوع چیز نابالی چه کردی زیش نام زنه هم تا بخوای بیای تشخیص بدی که خانم آقا به چه نحوی به چه طریقی یه نفس نظر به نام هو استشاد مردی پر کردیم بگه خب زن سپر این روندی که جنابالی گوی اگر این اتفاق افتاد بود جنابالی محکومی ختم بهتر بود تو به یکی دیگه چیز سند زای به نام خانمه سند بعد به نام خود بیره این خونه اصلا میبو همین مفتی این خانم زای بود به نام کسی خب پولش کنه چی کردی من آقا سیکم با آقا اصلا کاری ندارم یه سند یه قلومه که خانم شهربانو خواندی زیر به اسممون یه هم سندی که خانم شهربانو خواندی زیر به اسممون خب ده این کارک باشی شو قانونی نیسته خب هزینهش همینش پرداخت شده می هزینه نداخلش پرداخت شده می آقای عزیزی که ایگوی ما داره میگم شکایت کردم سریع کرد خب من هم شکایت کرده می ولی الان ساختمون تا قانون میشه ساختمون چی میتوی کسی خب تا الان یه زور و قانون بیشتره من زورم با قانون بیشتر یا کمتر ساختمون متوی کسی یعنی سه ساختمون تحویل نیم پیل دام از ساختمون یه هم سند ساختمونه خانم خالدی این چیز شما زین به نامی آقا چرا ازش تحویل گرفتینه بابتی زمین
خب پولش کن الان دقیقته قاسم روی پول بابا می پیره نی خواهی قاسم. پیدام بی ارزش ها بیره ما ساختمون نکردیم. نه این پول چه کردی خب ما ساختمون چی اونم چی کرد؟ یه دیونه آن دیونه پیلترش کرد. آن دیونه پیلترش. هیچ میگون چی هم چی بگی آقا ما شکایت کردیم این خانم صلاحیت معامله نداشت. تمام. استشهاد محلی بردم. وکیلم اومد وکیلم حتی دیگه وکیل که تا ما من قرآن بخونم که این خانم صلاحیت معامله نداره. گفت نه همون عامل محلی هم آقا امضا کرد. همین حرف دیونه الان دیونه رو پاساخ نه دیونه بی که میزنیم آقا عزیز من حرف آخر رو میگیم ساختمون به کسی میام برای من حرف آخرم اینه که ساختمون بخوام برای شکایت کن ساختمون برای بخوام. قانون برای دادگاه برای پاسگاه برای ایدین من زندان ببین برای هر کاری کاری ایدین آنو ایدین چیه؟ ایدی همونی که آقا ما اصلا ایدین این نیش معامله- ناسم شاید معامله تو ایدی خالیدی آقا یه ایدین نیش ناسم ایدی نیشناسی؟ انترافیق نارم ایدی هم ثابت چون تو با ایدی رفیقی نه نی تری ثابت کنی اگه- تو که من نیستم آها تو که من باش نیستم مشخصه این مشخص ندیده بودی که من زنگ از هم گفتم این چنه نه یه توی این نیچدیم دا اقل یه تیچی من صد که یه معامله که دردوین انجام بود معامله تو- کلارداری با هیچ چه نسبت کلا به سخت بخون بایسته املوچی پیچ دارم پیچ. قانون کلام بلر می ساختمون خریمه تو شهرخری ساختمونه. نه مگم املوچی دارم چه من شهر خراب خراب مکن شهرخری آقا وقتی مشکل داشت مخری بابا تخت الان مشکل هم داری خریدیش اصلا بیا بگه پیل میخوام مگه ساختمون میخوام بیا بگه پیل میخوام پیل من نخوام پیل بی ارزش ها بی بی ارزش پیل بی ارزش ها بی من ساختمون به طریق جنابالی نیست ساختمون چی معامله انجام تقریبا دست ما معامله انجام دهیم پیل بی ارزشی بود سکو همون چی بی یا آن تازه به دوران رسیده یا هر چی ما ساختمون تحویل جنابالی نیست او علی که میگوی الان من 10 بار گفتم با 20 تا جرم من زندانه یا این پرونده درست یا دادگاه یا دادگاه بگم من علی نمیشناسم یا دادگاه بگم علی نمیشناسم نیش ناسمه یا دادگاه بگم یا دادگاه دیگه ما نیش ناسمه ما باید آقا صحبت چیندیش نیزم به صد هیرون بیرون بگید من از این بچه کوبی یه چند وقتی که ما آزاره بشه شما یه چی شما اصلا قبول بخاطری نکنم با آقا نه یه آقا یه اشتاسی با بخاطری آقا آقا تی آقا را کوری شناسی هر پیامم التماس بگه قبول نیست هر پیامم التماس بگه قبول نیست همون مگه آقا ما قبول نیکنم ما قبول نیکنم قبول نکنم تو چه راحت سوال بچشم راحت بچشم سرعت بچشم را ساختمون میخوام میواسم آقا نیه ساختمون میخوام نیه ساختمون نیه ساختمون می پیلا بچش همین واسه نیه ساختمون می خب من همین یاسم همین یه وایس تا لفظ پاسوس خب من همین یاسم وایس تا لفظ باش پاسوس تا لفظ پاسوس کن رفتی ساختمون که در دوری چه ساختمون خیلی ساختمون تخی اصلا این بحث شما بگم چه باید قانونی به حل بود یه آقا شکایت کرده شما هم شکایت کردین درسته؟ درست آقا من شکایت دارم قاطانی آقا سند داره یه آقا مراحلش قانونی درست حرفی آقا درسته او خانم خادی امضا شده همه حرفی آقا الان سیم درسته حرف قاسم میخواد همون که شکایتی کرده دار مراحلش پیشه حرف غیر قانونی هم نیزن شما فعلا یه مهلتی بریم یه مهلت دست ما بریم تا تجدید شد قاضی مشخص کنه اصلا نه شما مقصر نی وسط نه ایشون او آقا علی چی میگه تو چه مشخص او کلاوردار مشخصه خب ما چطور مثلا این حرف جناب والی قبول داشته بود سیچه نه یه حرف زنا بالی قبول میشناسیش؟ میشناسیمش آقا شما یه وقت کوتاهی به قاسم بگیم تا مراحل چه اون چیگه قاسم نه حرف چه میگه منی گوی وقتی خمسی با دادگاه و قاضی و حرفا باشه بچشه بره آقا با ما بیا فعلا آقا فعلا امروز بسه آقا بعدی نیسته یه آقای بعدی نیسته آقا عزیز آقا بعد هم چی نوشتم تا فعلا تا اصول بعد این 24 سیمن کنید آقا فعلا این تبلیغات هردیشون آقا آقا ما با وکیل آقا صحبتی کنم با خشم میشینم صحبتی کنم نه مرال قانونی تو به انجام بود اگه دیدی می آقا بعد رو امضا بزنه 30,000 شما یا 2 ماه ازارش کنه 3 ماه ازارش کنه حالا با قیمت خیلی کم دقیقتون بیا بسوزیم باش
شرایط زندگیش خیلی دایی ما در بینی شرایط زندگیش حتما با شرایط خیلی کم میتونم والده نیشناسم بدید سوچی رفیقم گفته باشه مشکلی ناره سیکن ای آقا بیا قانونی امضا کنه سیمون که اجاره نشینه که نه سامل که اجاره نشینه اندازه 2 ماه هم بیشتر نیتونم این ساختمون رو برمش ازاره ولی خب بیا امضا کنه برای قانونیش به برجه قلنومه داشته بود که آقا این آقا اجاره نشینه این آقا اجاره نشین بود تا ما بتران قبول کنم این خانم کیه؟ یه خانم هم قاسم رو بهتر داریم. حالا فعلا وی بس فعلا چشمه من ای چیه نه دیگه خانم چت میگه نه این حرف همون چی بگه ما قبول شد خب بیا میگم آقا چیا ساختمون خش اجاره کن که من نفر دیگه میشه شما ساختمون قبول نیست ساختمون ببین قاسم صبر کن ما با وکیل صحبتی که من ششنی ما صحبتی که در آقای نامش عزیز وکیل چی کاره وکیل هم یه مثل یه کاری انجام بده اصلا عصبانیت نباید منی کار که یه تیشنافتی نه آقای عزیز من نمیخوام توی وقت ساختمون خود اجاره کنیم بی هیچ وضع دلم نیست مونه میخواد برم بشینم بگم آقا بریم مونه اجاره کنیم این مبلغ آقا اعصاب قاسم صبح قاضی میگه ما بخوام فردا آرامش کار قانونیش انجام بدی آقا قبول کنی که 2 ماه اجاره نشین بود 2 ماه اجاره نشین بود ده مثلا هم بگه ساختمون من این قبول نه 2 ماه اجاره نشینی فقط به خاطر آقا چه تنشناسه سیکن 2 ماه اجاره نشینی فقط به آقا قبول آقا قبول ندارن صبح بیام همین نامه نزدن سر پرونده که آقا قاضی یه هونه نامه اجاره چه من قبول ندارم نه به خاطری که مثلا این سنه ایدرام چطوری خیلی بدری داره ثبتی اصلا ربطی این آری ثبت بیا آقای عزیز هیچ کاری با ما اصلا یه بدبختی میلیارد پیش او همو چی بگین آقایش ساختمون نخرید فعلا قاسم فعلا هیچی با اصلا حلی آقای عزیز ما ساختمون به این زینه خریدم آبی بیارین خوشحال این زینه قلومه داشت من ساختمون رو اشتریان یعنی تمام مرال قانونیشه که پیل کامل دریافت کرده پیل کلن دریافت کرده این ساختمون زیر به اسم ما الان ما داخل ساختمون رو بشین یا آقا قبول نکنه یا آقا اگه ساختمون نروری بخواه نانم چیز زینه آقا درسته سکا این زینه به نظر عقلی اینه نه که بخوای اونونه با خود یه بفروشی نانم قاسم زی اونونه با کار قانونی انجام دادم ده نانم چه زینه مشکل داشته بود نه با کار قانونی انجام دادم این کار قانونیشه بگو خواهی یه وکیلی جلوفته چند مولت تشبه ما کلن خیگم به خاطری آقا چی رفیقمونش ناسه 2 ماه بیشتر نیتن و آقا نبیل میره اجاره نشین اجاره نشین چه نگو اجاره کیو نخش اجاره اجاره نشین بود 2 ماه اجاره نشین بود دای الان خود یه دقیقه فکرشه بخوای هونه مال خشه الان هونه به اسم منه این هونه الان به اسم منه بسونش قلب بخواه بسونش دارم خوش کنی بدبخت چردیه چه بسی گای دست ادی بگو چه تو بگو چه اجاره کسی بیدو اجاره کسی بشین اصلا بشین قاسم آیسه پور خود مشکل آقا داری این شخص بشم میرم آقا ساختمون میرم ساختمون میرم من ساختمون کسی من ساختمون کسی میرم بشین قاسم تو فعلا صبر کن من ساختمون کسی من ساختمون کسی میرم ساختمون بشینی نه به خاطری من که شخص بشه باز چرا ساختمون دارم ساختمون ای سری آقا فعلا امروز وقتی اول نیست امروز انشالله حالا با هم صحبت کنیم ما یه دوباره خونه ما بشین دست در نکنی آقا قاسم مگه مشکل داره؟ شهربانو چقدر حالت خشی چقدر زمین دوری بخفه اون بله کل قاسم ولش کن یه خوش روانی های بینی ببله استشیاری ده شرشیای جبل بیا ولش بیا را پس ایدن هی تا چه تری هی در خود کنی هی پس یا تا چه تری هی کار کنی تا چه تری هی در خود کنی ولش کن قاسم ولش کن این در باز کن قاسم ولش کن بیا برای این در باز کن تویست تا آخر عمرت همورو اصلا این چای اومد بیومد کیسه یواشی که ساختمون
خود خوبی بزنه در مرگ من میتونه یه تخلیه که نمیدونم شده است به شهربانو بعد وقتی بیچاره مثلا با جادی کفو مثلا با جادی کفو گیدا چه خبره؟ ایدمش گیدا چه سیش؟ شرایدمش گیدا چه سیش منم؟ شرایدمش برباد بیش نه یا بده برباد بده یا با جاد بکوری جردی به اندازه کافی اعصاب اون خورد به بیشتر اعصاب نخورد به بیشتر اعصاب بخورد به بیشتر اعصاب نخورد بلالی چه سلمودی همه شما جوردم همه شما جوردم فقط نه این چینه تو وقت قاسم دارید خوش دونه چه بلایی واسه خوش دونه چه طرف میشه خب بگه آقا تا من طرفداریت نبکنم نه طرفداری قاسم بکنم تو طرفداری من نیستی طرفداری قاسم خب بگه ببینم چه بلایی واسه تو تا من طرفداری تو خب یک چشمی تو خود هم یک چشمی چه واسه باید نه من مقصر غیرتم خب تو کابل لازم باید از قاسم هیچ زندگی نخراب کردی چی جای باید از قاسم گفتم مرا قاسم بشی زندگی درست کن من جراگیری چنین وی چه قاسم آنم دوباره یاره میسر پایه ولی تو من این زندگی باید هست بود تو باید من این زندگی هست بود تو من این زندگی باید هست تو من این زندگی من هست بیکنم اوسی یه زندگی درستی کنم که همه انگوش به دهن واسه الهی بینید فقط تنها چی نخاله من زندگی میتونی اگه اکتر من زندگی هست اوسی بینی همه گان زندگی قاب همین نوروزید یه پخی اشیدم فرار فرار چی؟ فرار چی؟ ما بحثه فقلفش بشیردی فقلفش بشیردی خلفشی که نه خلفشی ها خلفشی که شیطه خلفش کنی بیچارت نی و همون که پیله داده باید چرا همون پیل خیلی همون پیلی چیزه یخی همون پیلی چیزه یخی نه؟ مثل آخونه ارگردنو یه دیونه 50 تا امضا شده نسیم بود که شهربانو خالدی دیونه دیونه بیان ساختمون زمین نماسیته سب کو ما برگردنیه دیونه بیان تو ساختمون زمین نماسیته نه؟ واسه پیشان آلمی نه مثلا یه حیوان بخشی مجنون دیونه حالا هنش با خم رب دار هنش با خم رب دار شاهنامه آخرش خشه من بلای و ستیان شب روز کور بجی حسرت و روزه باید و دیلت با آرزو بود یه ساعت دیگه برگرد یا روزه من چی بلای من میره برم بتا محکومه شدم تو این نوروزی و همه که بنده مدرس خواهد حالا همونه غلطی کنی من سرسامت این نوروزی و علی خبردم به اسم آخنه چی خیره علی رفته آخنه چی خیره علی آخنه چی خیره تو نوروزی نه کاریه توی کنام بگی خواه همین 4 ریال خیلی حالا بیدی حالا هم شمیدی حالا هم شمیدی قاسم لیش که ترکی ویدو بیدو تایمه بیدو حالا هم شمیدی این جریانه همه چی درستی بود کسی که من این جریانه زد که روی سج خشت نشون داد تبی این جریانه همش با خوبی تمومی بود ولی تو ذات اصلی تا نشون ده کسی که دل ایسی بچه خوش نستو دل ایسی اونه زنده خوش نستو مزورم نومه گه همون چی بگه هر چیزیتر ذات کسیفت نه بفهمیز کاش دید پارسال بفهمیز کاش دید ذات کسیفت نه پارسال بفهمیز قصه چی نامش چیه زنده مار نه اتفاقا شهربانو بشی شهربانو تمومش کن دست بزن فقط بنوشی نانی من چقدر چی بکنم نه من چقدر چی بکنم که به واپس ده دونم تلاش کنم سیش به واپس دونم تلاش کنم شهربانو سکوری بعد باید دست پا بزن که تو نرگردنی که دیده هم برگردنیش مثل ماسی برگردنیمش اوسی که برگردنیمش سنه هم مستقیم میزنه به نام خوم اوسی مثل مشکی به تو بوم بده
من ای همون را هی سرسلامه من ای کاری که نمان من ای کاری که نمان اون روزی نه فقط ای بینان که دوم تبیجه رو به هونه بونده خواستم بلش فعلا باید برده فعلا باید برده شهربانو این هونه خطی دونی و استشاد یونیورسیتی 100% این هونه نیتره برگردن ولی خطی بده چی؟ 5 شبکه تکیه 5 شبکه مجبوری چیزا درست هونه برگرده به تیلم تکش میتونه بود سرا بده بیلتی خود بسوزه من به این جریان خیلی خوشحالم من خیلی خوشحالم دارم اون روز میان که کارتون خواب دارم اون روز میان که آرزوی که نیه سمت بالای سر آرزوی بله آرزوی تنه الان بینیم مثلا بله آرزوی تنه مو نمیدارم که این روزی در دیدی چی بخواب تو بوده در همیونه ها مخواهن شو چی کنان چه سند نه نامتنی که ما عقل اختیار زنیم شنام تو ولی بی عقل اختیار زنیم شنام چستیه من شکایت کنم حکم محکومیشه بسونم سند مستقیم یا نه بچیدم دوشم گو فقط به این یه توصیه وتی کنم بگه خواه یه توصیه پیلی چه و آقا ای سیری خرابش من پیل باید دست نزه بی و آقا مساختمونه میسونه مجبور خود پیل بی ساختمون من پیل نخران چه بسونه پیل مخران او آقا مشخص آم که حالا بینی حالا هم شای میبینی حالا هم شای تو به خاطر می پیل نرفتی گوشه زندان تو به خاطر می پیلی رای گوشه زندان باید با سودش هم بینیش بله مو آقا محکومی کنم بی هیچی اونم باشی سونو بی یه ریال بدون یه ریال باشی سونو اون پیل من حساب هر چه رفته باید پاسخ بود نمو حالا بینی تقیب صلاحیت صحبت کردن نوری تقیب همون نامه چیزه هم 3 تا شاهد برای چی دیوونه تمام 3 تا شاهد یو خرده غلط کرده نه ولی حالا یا گو خرده یا غلط کرده شهادت میده ایشون نمیبرده این غلط کرده انا بینی همزان نفرم که باید غلط کرده آسان برای چی چیز دارم چی توشه برگه من باید نبیم برگه چیده میگی برگه بهترین برگه من باید برگه محکوم شد یه من باید برگه محکوم شد که محکوم تمیکنه همون رای سرزامه دیوونه دوش ایسابه ببین مزاهم کبرا هم رو بیدی ایسا برم اون یه درجیوی درست چیه بدبختی درست چی دیونه چلو روانی دست بسته وردیمش دست بسته روانی نه دست بسته ورد روان چلو گوشه یه دویده بیاری سرش بیان خوبش کنم؟ بده بنسی چی؟ بیان خوبش بیان خوبت کنم نه؟ روانیه تو بشی چلو بشی روانی اسمته من اگر الان دویدار من دوست اونم بده الان مثل خود مثل که بشمیردی چونه که بشمیردم این زمان فرنانی آقای چه هسته خره مرسی من خیلی خوش آمد من خیلی من نگفتی من در 15 روز پیش نگفتی که نیتری من 15 روز پیش نگفتی نیتری علی نبوه زندان علی کوره علی منو بسه زندان ساختمون هم یعجد ساختمون هم یعجد گفتی علی هم علی من نامشه پورا خویی دست کانالیه تایسه پیچان نوروزی هم یه بیایی کوپا یه چی بی یه چی بی سرمنه همه چیز زوره تاون ندازه زورم نومه زورم وقتی می مدیان به زورم نومه می چه یه پکی دمت فرارچه نه زورم نیا این آقا زلنی که بیاد دادگاه چه وقتی شنده پا الهی بینیم مگو نیایی بگه آقا من پیل میخواه یا زمین پیش دا چی؟ پیش دا چی؟ برای پیش بسونه برای پیش بسونه پیش دای هر شیء رو بسونه ساختمون شای دنش
ساختمون شد دستی ساختمان دستی تقدیم شی کنم باید بود ساختمانی که دیونه مثل تفراتو میبیرم مفیدم شه چند روز اصلا رغبت میکنم یه اویم بزنیم می درخت یه اویم بزنیم می گله زندگی مثل نابود چه هلا زون دار ولی خدا احتیاج نمیبینم اگر عقل سالم داشتی خیلی درکی چردی عقل سالم نیمسته خودشونه چیزی ثابتی بود الا هنر 100% فکر نمی‌کردم ولی ده مهم یه چیزی دونی شهربانو چه روی دار سویه او آن قبلی نیبویستی حالا هر موقع تو باید سنش از ابراز کنی خفو سنش از ابراز کنی ده خفو اتراب نه حرف هزار بار چه نیزم داغم نخواد بیان ده و سیدت نام همون برمزه تو چه داغم نخواد بیان شادرون چیه روانی تو قلتی کنی چی بهش آدم تو شما چی چی سی تو چه روانیه روانی بش روانی حوصله ده بشی روانیه خب بگوی نیستی؟ بده من چون تلویزیون که باید زندان بود تافسی که باید یعنی تو زندان بود روز تافسی منی تو من تو زندان نیبو خفو براتنا بیشتر بیننده کاملا گفتم داخل بشی شاید شهربانو چیزی داخلش باید خفو بیشتر کاملا شما بایی واپس فقط نفست بده آقی بگی نفست بده نفست بده تو واقعا یه روانیه روانی سوته معلومه چیه خفو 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 چه صابت آشها خفو فقط یاد بزنم چه جای تبیه تا آخر عمر صحبت میکنه 20 ساله هر چه جای تبیه تا آخر عمرش او چه پی بست مثل صحبت نکنم چه تمنه؟ مثل صحبت نکنم چه تمنه؟ منو چی کردی؟ دوست داشتم دوست داشتی؟ آه اینا صبرت کن دوست داشتم اصلا اگه بیننده که داخل زورت یاری زور کن زورت یاری سلطان جان سرشان میگم این تن بگه داخل خوشحالی لهم بگه خب چه میزشون؟ سای دارم میریزم شد هزار بار میکنه با من این برم تمش بده برم وسطش کوره تمش وسطش تمش بده سوات با هم دیگه بده من خفو ده واپس همیتونه با ایگانی ده بزن به واپس همیتونه بار رفتاری خفو خفو کنه نز واسه این شما این چی جهده
ایوان برم من تو میومدن از اومده داخل از اومدن داخل فقط به تو میومده به تو میومده تو باید سالی 12 ماه نه الان بیچاره خیلی چیتونه باز رفتاری بیچاره خیلی چیتونه باز رفتاری حق نام چه دست حق ما حق میسونم ما حق میسونم چه نه و همه ایشان رو گفتم دمت باچه بالا هیچ جان نیبوم بپاده هیچ جان نیبوم ببره نموره هی حرف مفتم بزن حرف مفتم من لیمونم دست قاسم میگیره هلاش هر چقدر خواهی نوروزی از من در ما سرسا شده از من بذار من تو دیگه دیونه فقط من اون تو من ای تو باید بپوش سیگار میره قیام داغا شاده دیگه که تیز روانی بیادر بزنه شمی کشتر میده چی؟ همیو سیکا تو باید برای خطر بکشی چی ایتونه باز رفتارم ولی دیوونه هیچ یادی نیم دیوونه چه هستی هیچ یادی نی ایتونه مثلا یا آقل یا دیونه یا آقل یا دیونه ها ایتونه دل میخواه ایتونه باز رفتار کنم مثل خود مثل شخصیته تو بذار تو همین ساعت جرمه با هم جرمه بپیچ تفاوت اصلا راستایی میسر ماجره به چی بماندی تیتلاش اومایی که حال دیاد اصلا اینو چی بونه بس کوبه یا آن پینتل نسایی پینتل بانچی پینتل نیسته و خواستم نه یار حس برنتش شده این تایزان گشتن شدم بارچی تو نفرات ایسی قابل رو بیشتر الو سلام ربی میری تو میگرات مثل تو بخشی من از قطع شو این 20 ساله او رو در باید چون من چو گفتیم ترین تلفیجی بیا و این اومه ایرو دیگه با یه زنگ روزا مهندس منه وقت داره تا بریم ببینیمش منه چه جریان قربی چی؟ نوچر مردم سارا خب ماشاءالله باشه ایگاه اما شو که نیلای رفتی امورو زمان پیچش بدمونه شو کبرا بدش همونه قیمیه چی اون روستا بود خب باش نه مشکل نه عجله خمیسه فعلا خردیم و جمعه پنجشنبه تعطیلات مشکل نه خب باشه موفق بوی دست در کنم من دیگه صبح میخوام بیام تا دورا با سارا هم یه صبح کبرا یه صحبتی کنم یه کاری دارم یا موری بیم بهتر انده دینه خیلی برانتش نه اتفاقا بیامو دورا 34 روز یه خورده اون چی روی 30 جریان مهمون سابقه قبلی که اینو خورده درد انگاه شای داشت برای با کبرا صحبت کنه هم یه خیالش راحت داری و هم محکمتر پیگیری ولی وچیل خوبیه میتونه 100% یه جرده نه از کوبی چشم برزید نه تو خی برگرده به اون همه چی تو نوشتی چند نفرم برای مداغا میخوام اولی شما هم مداغا شاده توی دیگه خوش تصمیم گیرنده نه خاطر سرسائل چی کنی نه همون چی بگه یا آن دیوونه نه حرف هیچ جا قبولی همون رئیسر مادر میاد همون رئیسر مادر میاد
حالا شیمیویل اوشو دام یعنی اوشو بزن مردم هم دلم میخواستن اوشو هم بزن سایگان بدون نخشتی گویزن Qasımın xala şiray zəndə şitsin biri də afan kimi. افتضاح بیرونه. خواستم پس سوار نیری برنه خیلی افتضاح بیرونه. حالا عدد زر چیه درست ولی دیگه اوی خیتری بری اصلا سید چقدر پژمرده و بیرونه. خیلی افتضاح و بیرونه. کلام برده تو بحثه و بیرونه. چلو شکر. بیرون خراب شد. لازم دیتیم رو بید بعد افتاد نباید تاوانشونه بید خورده اوی بکفاش رو میلا بایشی میره لدقل بخیرم حوصله هیچی نداره آقای زن چه هیچی نکنه و این جریان درخته این نابوری بون بدبخته درخته تو رو اینی رو وقل یه خورده اوی که پایینه با شهربانو زردار با این خود زر نرویده اوی دارین خواه برم شو پس 4 روزه پیای نوروزی خواب یسار هیچ وقت ای تو اینا پیای نوروزی نیفته خط اندونی شد 4-5 نفر بیان شهادت دارن هیچ وقت دست نیاره او داری هنده خواه او برم شد لی تباتون بینه شد گناه دارن همشیره اینشه نهاری پاش نه دارن بدبخت خیلی کنه جاکنی بسر ساده شدنی خواهشت کنم خواه روز به روز هی بیشتر همه چیزی جا بدبختی ناراحتت نبود مثلا مثل درسته بود خب همونه ایستمی دست شهربانو اون نویزی نیسته وقتی که 4 نفر بیان شهادت دارن که آقا شهربانو مشکل دست میترسونه توی که من دارگاه خوش خیلی میکنه این آدم نیستی بیاد روی راه قصد خیلی ایشونی خیلی نیست تا خواهد ایقا که ناراحت نشد من بلوچه گل داخته کنی یه خود ازمی داخته خواستم تو اصفایی هم دوباره بانشه و بید سلامه دست در نکنه همینی حالا بود چیزی که برحال یه موفق یاد ایقا نرم بخیر برای کارشی کنی زمین نمیدونه نام شهربانو اختیار میره